الو، بیا بیرون. آره همین الان بیا. برای شما. چطوره؟ قشنگه ولی به چه مناسبت؟ هیچی، همین جوری. خودم میتونستم بخرم. یعنی اگه من بخوام بهت هدیه بدم ناراحت میشی؟ نه ولی درست نیست. چیز خاصی نیست که درست نباشه. بی خیال، فکر کن برای تو نیست. خب یه هدیه کوچیک برای پاهاته که بیچاره موقع ورزش کردن اذیت نشه. ولی بازم نباید کفش میخریدی. مطمئنم اگه چیز دیگه یا میخریدم همینو میگفتی. امتحانش نمی کنی؟ مطمئنم اندازته. من همیشه درست حدس میزنم. شماره 8 نه؟ مبارک. شب بخیر. کاملا اندازمه. ولی ای کاش اینو شاهمیر میخرید. با کی حرف میزدی؟ با هیچ کس. دروغ نگو آزرا. داشتم میمدم خودم صداتو شنیدم. این از کجا اومده؟ من تو اتاقم بودم. آها. تو اتاقت کفش ورزشی پوشیدی؟ ورزش میکردی؟ تو فکر میکنی من بچه؟ هیچی نمیفهمم؟ همه چیو میدونم آزرا. همه چیو. باشه دوباره میپرسم. بگو کجا رفته بودی؟ بهت گفتم که همینجا تو اتاق بودم. فکر میکنی من احمقم؟ هیچی نمیفهمم؟ هنوز هیچی نشده عاشق شدی؟ عاشق؟ آره عاشق. خیلی خوب یادمه وقتی عاشقت بودم و برات کاری میکردم چقدر خوشحال میشدی. مگه چند وقت از ازدواج دومم گذشته که دو واسه دلت یکی دیگر رو پیدا کردی؟ خجالت نمیکشی؟ جلوی مغازه با پسر همسایه نوشیدنی می نوشی؟ خجالت نمیکشی؟ تو
جواب منو بده. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ یه سوال پرسیدم، جواب بده. میبینم که چندین چهره داری و هر چهرت چقدر متفاوته. سعی نکن حرفو عوض کنی. خجالت نکشیدی؟ اون کیه؟ شاهمیر، بریم. تو فعلا برو، من میام خودم. بریم وگرنه ساعت بیدار میشه.